عشق رمانتیک زیبا و محصور کننده، مایه دلشکستگی و آسیب روحی و بعضی اوقات همه اینها با هم. چرا تصمیم میگیریم خودمون رو توی این چالش احساسی قرار بدیم؟ آیا عشق به زندگی ما معنی میده یا فراری از تنهایی ها و رنجمونه؟ آیا عشق لباس مبدلی برای امیال جنسیه یا حیله زیست شناسی برای تولید مثل؟ آیا همه نیازمون عشقه یا هممون به اون نیاز داریم؟ چه عشق رمانتیک هدفی در پی داشته باشه و چه نه، روانشناسی و علم هنوز هیچ کدوم نتونستن اونو کشف کنن. اما با گذر زمان تعدادی از مورد قبول ترین فلاسفه تئوری‌های فریبنده‌ای رو ارائه دادن. افلاطون فیلسوف یونان باستان بیان کرد که ما عشق می‌ورزیم تا کامل بشیم. توی کتاب ضیافت افلاطون درباره ضیافت شامی می‌نویسه که توی اون آریستوفان نمایشنامه نویس کمدی مهمان‌ها رو با این داستان که در ادامه میگیم سرگرم می‌کنه. انسان‌ها زمانی حیواناتی با 4 دست، 4 پا و 2 سر بودن. روزی اونا خدا رو خشمگین میکنن و زئوس همه اونها رو 2 نیم میکنه. از اون به بعد هر کسی نیمی از خودش رو گم میکنه. عشق اشتیاق برای پیدا کردن نیمه گم شده‌ایه که به شما حس کامل شدن میده. یا حداقل این چیزیه که افلاطون باور داشت، یه طنز نویس سرخوش میگه. عشق ما رو به بچه دار شدن فریب میده. بعدها فیلسوف آلمانی آرتور شوپنهاور ادعا کرد که بنیان داشتن عشق بر امیال جنسی توهمی شهوانیه. اون گفت ما عشق می‌ورزیم چون امیالمون به ما میباورونن که کس دیگه ای ما رو شاد میکنه. اما ما به سختی در اشتباهیم. طبیعت ما رو برای تولید مثل فریب میده و عشقی که به دنبالش هستیم با فرزندانمون به کمال میرسه. وقتی امیال جنسیمون برطرف شد، به هستی زجرآورمون برمیگردیم و چرخه کار پرزحمت انسان رو جاودانه میکنیم. به نظر میاد یه نفر نیاز داره بغلش کنیم. عشق گریزی از تنهاییامونه. به عقیده برتراند راسل برنده جایزه نوبل، ما عشق می‌ورزیم تا امیال فیزیکی و روحیمون رو فرو بنشونیم. انسان‌ها برای تولید مثل طراحی شدن، اما بدون لذت عشق پرحرارت، رابطه جنسی راضی کننده نیست. ترس ما از دنیای بیرحم و سرد ما رو به ساختن سپرهای سختی وامی داره که از ما محافظت کنه و ما رو توی قرنطینه نگه داره. عشق دلخوشی، صمیمیت و گرماست و به ما توی غلبه بر ترس‌هامون از جهان کمک میکنه. از غار تنهاییتون بیرون بیاین و بیشتر درگیر زندگی بشین. عشق کل هستیتون رو بهبود میبخشه و اونو بهترین چیز زندگیتون میسازه. عشق دردی گمراه کننده است. به احتمال زیاد بین سیزار تا گوتاما که بعداً با نام بودا یا هدایت شده معروف شد و برتراند راسل بحث جالبی در میگرفت. بودا میگفت ما عشق میورزیم تا امیال ابتداییمون رو برطرف کنیم. اما آرزوهای پرتب و تابمون ناقصن و وابستگی‌ها و عشق رمانتیک از منابع اصلی درد و رنجن. خوشبختانه بودا راههای 8گانه رو پیدا کرد، برنامه‌ای برای فرونشوندن آتش و میل تا به نیروانا برسیم. حالت روشنی از آرامش، شفافیت، خرد و شفقت. چاو شوئکشین رمان نویس این عقیده بودایی رو به تصویر میکشه. این عشق رمانتیک توی یکی از بزرگترین رمان‌های چینی، رویای تالار قرمز، ابلهانه به نظر میرسه. توی زیرداستان این رمان ژاره‌ای عاشق شیفنگ میشه، اما شیفنگ اونو فریب میده و تحقیر میکنه. تداخل احساسات عشق و نفرت اونو از پا در میاره. یه تائویست به اون یه آینه جادویی میده که تا زمانی که به درون اون نگاه نکنه درمان میشه. اما خب البته اون به درون آینه نگاه میکنه و توی آینه شیفنگ رو میبینه. روح اون وارد آینه میشه و اون به زنجیرهای آهنی کشیده میشه تا همونجا بمیره. البته همه بوداییست‌ها درباره عشق رمانتیک و شهوانی اینطوری فکر نمی‌کنن. اما نکته اخلاقی این داستان اینه که وابستگی‌های این چنینی تراژدی می‌آفرینن و علاوه بر آینه‌های جادویی باید از اونها دوری بشه. عشق به ما اجازه میده که فراتر از خودمون بریم. پس بیاین بحثمون رو با یک مورد خوشبینانه به پایان برسونیم. فیلسوف فرانسوی سیمون دوبوار میگه عشق تمایل به ادغام با کس دیگه‌ایه و این کار به زندگی ما معنا میده. اگرچه اون بیشتر به این که چگونه میتونیم بهتر عشق ورزیم اهمیت میداد تا علت عشق ورزیدن. اون به این نتیجه رسید که ایراد عشق سنتی اینه که اونقدر ما رو دربند میکنه که حتی میخوایم اونو دلیل هستیمون قرار بدیم. اما وابستگی به کس دیگه‌ای برای تعریف زندگیمون به زودی منجر به ملال و بازی‌های قدرت میشه. برای جلوگیری از افتادن توی این دام، بوار عشق ورزی حقیقی رو پیشنهاد میکنه که بیشتر شبیه یک دوستی بزرگه. عشاق به همدیگه و همراه هم توی کشف خودشون، پیشرفت و غنای زندگی و جهانشون کمک میکنن. با این حال که شاید هیچ وقت نفهمیم چرا عاشق میشیم، اما میتونیم مطمئن باشیم که یه سواری پرهیجان احساسی رو در پیش خواهیم داشت. عشق ترسناک و روح بخشه، ما رو رنج میده و به اوج میبره. شاید خودمون رو گم کنیم یا شاید خودمون رو پیدا کنیم. عشق میتونه دلمون رو بشکنه
یا میتونه بهترین اتفاق زندگیمون باشه. جرأتشو دارین که بفهمین کدوم یکیه؟